این MBT آخرین امضای یک اسطوره است. وصیت‌نامه صوتی روپرت نیو، استاد بی‌بدیل صدا. در تاریخ صدا نام‌هایی هستن که وقتی بیانشون می‌کنیم زمان مکث می‌کنه. ری نارما، جورج نویمن، سال واکر، بیل پاتنام و روپرت نیو. البته اسمای دیگه‌ای هم هست. روپرت نیو بود که با ترانسفورمرهای دستساز و اسرارآمیزش معجزه آفرید و دنیای صدا را برای همیشه دگرگون کرد. حقیقتا روپرت سیمها و آهنرباها رو جادو کرد تا صدا روح پیدا کنه. MBT یا مستر باس ترانسفورمر پاسخ روپرت به فریاد مهندسین صدا برای نجات موزیک خام و فلت از سردی دیجیتاله. وقتی این دستگاه به چین میکس اضافه میشه، انگار پرده ها کنار میره، صدا نفس میکشه. پشت این جادوی صوتی بیش از 60 سال تجربه در ساخت پریامپ، کامپرسور و میکسرهایی هست که قلب تپنده همه اونها ترانسفورمرهای منحصر به فردی هستن. ترانسفورمرهایی که از گنجینه استاد بیرون اومدن و در آخرین دستگاه ساخته ایشون به شکل بی‌نظیری پیاده سازی شدن. حتی انتخاب نام این دستگاه هم بسیار هوشمندانه و دقیق انجام شده. مستر باس یعنی اینکه اومده روی خروجی نهایی میکس شما تأثیر بذاره. ترانسفورمر هم از طرفی اشاره داره به همون تخصص استاد روپرت نیو برای ساخت ترانسفورمرهایی که صدا رو زنده و جاندار کرد. از طرف دیگه پیام روشنی برای مهندسین صداست. میگه اگر دنبال دگرگونی و جان دادن به موزیکتون در مرحله میکس نهایی هستین، MBT برای شما ساخته شده. در سال 2023 2 سال بعد از درگذشت استاد روپرت نیو از این دستگاه رونمایی شد تا یادگار فنی یک عمر تلاش باشه. همینطور جایزه TEC 2025 رو در بخش پردازنده های سیگنال از آن خودش کرد. حالا با دونستن این اطلاعات بریم تا بخش های مختلف این افسانه رو با همدیگه بررسی کنیم. یک ویدیو کامل به آقای روپرت نیو اختصاص دادیم. مسیر حرفه‌ایش رو با همدیگه مرور کردیم، دیوایساشون رو با عکس و توضیح کوتاه نشون دادیم، مسیر پرچالشش رو با همدیگه بررسی کردیم و دیدیم یکی از پشتیبانای همیشگیش اولین معشوقش خانم اولین بود که حتی اولین ترانسفورمرهای خودش رو توی آشپزخونه خونه اولین پیچید. یه اشاره کوچیک میخوام بکنم به گذشته‌اش. اگر اطلاعات کامل‌تری میخواین حتما اون ویدیو رو ببینید. مثل همه ویدیوهای دیگه هم در زیر تایم لپسمون هستش، میتونید جاهای دیگه ویدیو رو بزنید زودتر ببینید. در سال 1926 در نیوتن ابوت انگلستان به دنیا اومد. اسم نیوتن اومد، حتما براتون آشناست. پریامپ نیوتن از شهر زادگاه روپرت نیو نام گرفته. از سن 13 سالگی طراحی تقویت کننده ها و همینطور رادیوهای دستساز خودش رو شروع کرد و در طی جنگ جهانی دوم با تعمیر این دستگاه ها حسابی استعدادهای خودش رو شکوفا کرد. بعد از پایان جنگ در سال 1961 کمپانی نیو الکترونیکس رو تأسیس کرد و به ساخت پریامپ ها، اکولایزرها، کامپرسورها و کلا کنسول آنالوگ پرداخت که خیلی از اونها همین الان هم اسطوره است و مهندسین صدا دنبال همونا هستن، مثل پریامپ 1073، 1081 و کنسول 88ش. به عنوان مثال جورج مارتین، تهیه کننده گروه افسانه‌ای بیتلز، جزو اولین مشتریای کمپانی نیو بودن. تو اواخر سال 1970 با مشکلات مالی روبرو شد که مجبور شد کمپانی رو به یک شرکت دیگه‌ای بفروشه. اسم شرکت عوض شد AMS نیو. از اون تاریخ به بعد آقای روپرت نیو هیچ طراحی برای این کمپانی نکرده و بیشتر دیوایس‌های AMS نیو بر اساس همون دیوایس‌ها و طراحی‌های روپرت بود که در اون 9 سال این کمپانی انجام داده. طی 15 سال با همسرش اولین به طراحی دیوایس‌های مختلف و همینطور استودیوهای مختلف پرداختن تا اینکه در سال 1985 کمپانی فوکوسرایت رو تأسیس کردند. تحت عنوان فوکوسرایت پریامپ و کامپرسور و اکولایزر ساختن، ولی دوباره در سال 1989 با مشکل مالی روبرو شد کمپانی فوکوسرایت و نیو مجبور شد که اون کمپانی هم واگذار بکنه. در نهایت روپرت نیو در سال 1994 به تگزاس آمریکا مهاجرت کرد و در سال 2005 با همکاری همسرش و جاشوا توماس کمپانی روپرت نیو دیزاینز رو تأسیس کردند. به گفته جاشوا توماس ایده تأسیس این کمپانی در
جلسه خیلی کوچیکی دور میز ناهارخوری آشپزخونه اولین انجام شد و از ایشون به عنوان پدر کنسول‌های مدرن نام میشه در صنعت صدا. روپرت نیف تاریخچه بسیار درخشانی داره. به عنوان مثال یکیشو فقط دارم مثال میزنم. آلبوم نورمایند نیروانا که در سال 1991 منتشر شد روی کنسول 8028 نیو صدا برداری و میکس شد. کلا کمپانی روپرت نیف 21 جایزه TEC آوارد داره. میتونیم بگیم بیشتر محصولاتش در سالهای بعد از تولیدشون جایزه رو کسب میکنن. همین MBT هم جایزه رو به خودش اختصاص داده. جدا از این جایزه‌های TEC، خود آقای روپرت نیف هم جایزه گرمی تکنیکال گرمی آواردز رو گرفته در سال 1997 برای یک عمر دستاورد فنی و همینطور برای ساخت پریامپ 1073 و نوآوری در صنعت پریامپ جایزه تکنولوژی هال آف فیم آواردز رو گرفتن و جایزه ویژه انجمن AES یا آدیو انجینیر سوسایتی رو برای خدمات استثنایی به دنیای صدای حرفه‌ای گرفتن. خب این یک تاریخچه خیلی کوتاه بود از استاد روپرت نیف. میریم برای اینکه با قسمت‌های مختلف MBT آشنا بشیم، ببندیمش توی رک، موزیک رو از توش رد کنیم و بخش با هم دیگه بیایم جلو. چند تا موزیک هم چک می‌کنیم، صداهای مختلفی رو از این دستگاه رد می‌کنیم. با اینکه بیشتر تخصصش روی مستر باس هست، ولی میتونید اسم‌های مختلف مثلا وکال، گیتار یا درام تنها هم ازش رد کنید. در منوالش ستینگ‌های خیلی مختلفی رو خود کمپانی ریکامند داده. البته باز باید خودتون در واقع باهاش کار کنید و تجربه کسب کنید باهاش. ولی میریم با تیک‌های مختلفش آشنا میشیم. دوستان MBT توی رک گذاشته شد، به دستگاه وصله. میریم که قسمت‌های مختلفش رو ببینیم. همونطور که توی ویدیو بتر میکر، مسیر لیمیتر بتر میکر خدمتتون گفتم، اولین کاری که میکنیم برای دیوایس‌های مسترینگی که قابلیت کالیبره بهمون میدن، یعنی اینپوت آوتپوت گین دارن و یونیتی گین در واقع دارن، ما اول یه کالیبره میکنیم که اگر منفی 18 داریم پلی میکنیم دوباره ازش منفی 18 رو بگیریم. یه سری از دوستانم میگفتن چطور از دستگاه هاردور داخل DAW استفاده کنیم. من مثال کیوبیسش رو میزنم، بقیه دستگاه ها هم به همین شکل هست تقریبا. حالا روشش اینه که یه اکسترنال افیکس یا یک اکسترنال اینسرت یا یک هاردور اینسرت بر روی اون لاینمون بذاریم. داخل کیوبیس به قسمت اکسترنال افکت ها استریو میسازیم و ورود خروجی رو میدیم به اون دستگاهی که حالا مد نظرمون هستش. اینجا MBT. اگر میبینید چرا اسم هاشم مثل خود دستگاه هست، برای اینکه من داخل این قسمت که آدیو درایور رو بهش معرفی میکنیم ورود خروجیامون همش اسم گذاری شده است که دیگه داخل نرم افزار گیج نزنیم که آقا این ورودی مال کدوم دستگاه بود، این مال کدوم دستگاه بود. خب طبق معمول برای کالیبره کردن یک تست جنریتور بازه، داره 1 کیلوهرتز منفی داره پلی بک میکنه. ما منفی 18 هم داریم میگیریم. دو تا ورودی خروجی دستگاه اینپوت و آوتپوت تریممون روی 0 قرار داره. داخل کارت صدامون هم لاین آوتمون 24، لاین اینمون 21 و 6. با این ستینگ ما تونستیم که 18 بدیم و 18 بگیریم. خب عزیزان میریم از سکشن اول یا همون قسمت اینپوتمون شروع میکنیم برای کار کردن. اولا که خیلی عجیبه میبینید 3 تا های پس فیلتر روی این دستگاه هست. تنها های پس فیلتری که داخل مدار هست و روی صدا تاثیر میذاره همین اولی است که در واقع فرکانسی که انتخاب میکنید کلن وارد مسیر مستر باس ترانسفورمر نمیشه و در واقع این فرکانس کلن از موزیک شما حذف میشه. خب من یک موزیک پلی کردم که چراغای اینپوتمون بزنه. وقتی رو حالت سبز رنگه یعنی منفی از ورودیمون از منفی 20 dBu بیشتر هست و وقتی قرمز میشه برای زمانیه که ورودیمون داره به مثبت 23 dBu نزدیک میشه و در واقع کلیپ هست. اینم در ویدیوهای دیگه توضیح دادم خدمتتون. مثبت 24 dBu در لول حرفه‌ای پروفشنال 0 dBFS مون هست. مثبت 4 dBu 0 dBFS منفی 18 dBFS مساوی 0 ویومیتر. این دوتا رو با دستگاه آنالوگ که کار میکنید بهتره بدونید. یک دلیلی هم که در یه سری ویدیوها من گفته بودم که باید حتما کار صدایی که در لول حرفه‌ای کار میکنه، فکر کنم ویدیو زنکوادرو بود، باید کانورتورش توانایی قبول کردن شدت جریان مثبت 24 رو داشته باشه. همین موارده. کار صداهای حرفه‌ای رو برین دقت کنید.
اونایی که میخواین بغلش همچین دستگاه‌های آنالوگی بذارین باید بتونه مثبت 24 رو قبول کنه، چون این دستگاه هم اینپوتش هم آوتپوتش با مثبت 24 DBU کار میکنه. خب قبلا هم خدمتتون عرض کردم دیوایس هایی که تیوب و ترانسفورمر دارن و مخصوصا اونایی که کارشون سچوریشنه، کارشون اضافه کردن هارمونی های جدید هست، هر چقدر بیشتر درایو بشن هارمونی های بیشتری برامون میسازن. پس کلا میبینیم در این دستگاه ما یک اینپوت اینجا داریم، یک گین اینجا داریم و یک گین خروجی داریم. این دوتا گین برامون خیلی مهم میشه برای اینکه بقیه مدار رو بیشتر درایو میکنه، هات‌تر میکنه، اون جریانمونو باعث میشه هارمونی های ریچتری ازشون بگیریم، غنی‌تری ازشون بگیریم. اینپوت تریم این دستگاه برخلاف بقیه سکشن هاش کاملا کلینه، کاملا توسط یک امپ کلاس A طراحی شده. هیچ گونه ترانسفورمر نیف که اصلا امضای نیف هست در ورودیاش معمولا ترانسفورمر داره، هیچ گونه در این استفاده نشده. یعنی این سکشنمون یک گین کلینی بهمون میده برای درایو شدن بقیه مدار. آیتم بعدی همون های پاس فیلتری که خدمتتون عرض کردم با این دکمه اینیبل میشه. 15 هرتز تا 100 هرتز هست. حالا 15 تا 20 هرتز هم چیز جالبیه برای اینکه نمیخوایم یه سری از رامبل ها، یه سری از فرکانس های اضافه مثلا 15 هرتز اگر داخل موزیکمون هست یا اگر داره قبل از این دستگاه دیوایس آنالوگ دیگه ای استفاده میشه که این فرکانس ها رو اضافه کرده به موزیک ما، باعث بشه این فرکانس بیشتر هارمونی بگیره، بیشتر رنگ بگیره و در موزیکمون غنی‌تر بشه، چیزی که ما دوست نداریم باشه. در بیشتر مواقع ممکنه باعث مادی شدن موزیک بشه. پس ما میتونیم از حذف کردنشون در همین مرحله اول جلوگیری بکنیم برای اتفاقایی که خدمتتون عرض کردم. خب برای اینکه همین کار های پاس فیلتر رو ببینیم، الان دستگاه اینگیج هستش ولی هیچ کدوم از این بخش ها روشن نیستن، فقط صدا میاد و میره بیرون. های پاس فیلتر رو میزنم، کلاً از موزیک حذف شد. خب قسمت بعدی اکولایزر. میبینید که فقط یک لو و یک های داره، جفتشون هم شلف عمل میکنن، لو شلف، های شلف. این دستگاه مسترینگه، مستر باس ترانسفورمر. کلن تأثیراتش در اکولایزر و کامپرسور بسیار بسیار جزئی و نرمه. یعنی حتی شما میتونید خیلی درایو بکنید، خیلی بوست بکنید اون فرکانسو و با صدای دلنشینی ازش بگیرید. کلن 9 dB بوست و کات میکنه. دستگاه مسترینگ، عدد بیشتر از این هم اصلا نیازمون نیست، فقط دوست داریم یک لحن جدیدی به موزیک بدیم. اکولایز کردن کاملا با بوست کردن اون فرکانس ها شما دارین امپلیتیود سیگنال و جریان رو زیاد میکنید برای بقیه جریان. کلن MBT همینطور که از چپ راست داریم میریم جلو، مسیر خود جریان هم همینطوری هست که زینر درایو دیگه آخرین قسمتشه، حالا بهش میرسیم. لو شلفمون از 30 هرتز تا 240 هرتز هست، هایمون هم از 3 کیلو هرتز تا 24 کیلو هرتز. این قسمت هم با هم گوش کنیم. اول بگم من حدود 20 تو دارم از اینجا های پاس فیلتر میکنم از موزیکم. یک توضیح در مورد نرم افزار بگم. 2 تا ویب ابزرور داریم، چپی جریان خاممون هستش، راستی بعد از MBT، اسپم هم که اینجا واضح بعد از MBT. من در این قسمت میبینین تغییر رو، یعنی من 9 dB بوست کردم. سکشن بعدی
خیلی جالبه، اسمشو ببینید، کالر کامپ. یعنی کلا این کامپرسوریه که اصلا برای لول کنترل کردن ساخته نشده. این قسمت کلا اومده فقط رنگ اضافه کنه به کارمون. کل کار این MVT رنگ دادن به سیگناله، حتی قسمت کامپرسرش. اولین باریه که روپرت نیو در یک دستگاه استریو داره از کامپرسور اپتو دیتکتور استفاده میکنه. کلا در مورد اپتو در کلی ویدیوها صحبت کردم، عملکردشو کاملا میدونید که چطور کار میکنه، مخصوصا توی شادو هیلز. اگر ندیدین حتما اون ویدیو رو ببینید، چون در مورد اپتو بودن کلا توضیح دادم اونجا. پس این یک کامپرسور اپتو، رفتار اپتو برامون داره، ولی در حالت اپتو ما میتونیم ریلیزش رو تعیین کنیم. همون خاصیت خیلی عجیب غریب اپتو که هست که ریلیز 2 مرحله‌ای داره. اینجا اومدن با نبوغی که کمپانی نیو نشون داده، ریلیز قابل تغییر گذاشتن برامون، چون دستگاه مسترینگه و دوست داریم ریلیزمون آسیبی نزنه به جریان. کلا کامپرسورهای اپتو سرعت بالایی دارن، نه به شدت فتو VCA، ولی سرعتشون بالاست، کند نیستن، کامپرسورهای تنبلی نیستن، ریلیزش هم قابل تغییره. میرسیم به دومین های پس که نوشته ساید چین های پس فیلتر. این فقط داره رو دیتکتور کار میکنه. این نکته مهمیه دوستان، روی این قسمت روی صدا هیچ تأثیری نداره، یعنی فرکانسی رو کات نمیکنه برای بقیه ماجرا. فقط میگه همونطور که روی شادو هیلز داریم، روی بتر میکر داشتیم، روی دیسترسور داشتیم که در کانال ویدیوهاشون هستش، میگه این فرکانس دیتکتور رو تحریک نکنه و کامپرسور باعث نشه اون پامپینگ موزیک هم از بین بره. ترشورد خیلی جالبه، از 0 dBu، ترشورد از 0 dBu تا مثبت 24 dBu هستش. کامپرسور با این دکمه اینگیج میشه. ریلیزمون از 100 میلی ثانیه تا 1.5 ثانیه قابل تغییر هستش. 2 تا ریشیو داریم، ریشیو لو 2:1 هست، ریشیو های 5:1 هست. ناب بلند که در بقیه دستگاه روپرت نیو میبینید، حتی تو پیریامپ هاش هم این ناب بلند رو شما میبینید، برای ایجاد پارالل کامپرشنه. وقتی رو 100 هست، 100% جریان وته، سیگنالمون وته و کامپرس شده است، هر چقدر کاهش پیدا میکنه از جریان خام بهش اضافه میشه. پس یک افزایش امپلیتیود هم اینجا خواهیم داشت. جدا از این قسمت، توی قسمت گین ما میتونیم تعیین کنیم که جریانمون از اینجا به بعد چقدر قوی تر بشه برای تحریک کردن قسمت وید و سوپر سیر که اصلا مخصوص این دستگاه ساخته شده. یه چیز خیلی جالب اینجا داره، گین ریداکشن فقط و فقط یک LEDه. توضیح خود مسئول کمپانی نیو اینه که میگه ما خیلی دوست داریم که مهندس میکس یا مهندس مسترینگمون به گوشش اطمینان کنه. خیلی بچه‌ها دقت کنه این نکته رو، به گوشش اطمینان کنه و به گین ریداکشن نگاه نکنه که چقدر دارم ریداکس میکنم از سیگنال. تفاوت ریداکشن رو در موزیک، در صدا احساس کنه. جالبه میگه که این کارمون بهترین راه برای اینه که مهندس میکس و مهندس مسترینگ رو مجبور کنیم که با گوشش کار کنه توی کامپرس کردن. بریم صدای کامپرشن رو بشنویم. بچه‌ها من همین اول یه مقدار اینپوت رو تریم میکنم، بیشتر میکنم. اینجا میخوام سایت چنل نشونتون بدم، روی 20 هرتز هست که ما در واقع 20 هرتز رو داریم همینجا کات میکنیم. در واقع اینجا هیچ کاری نمیکنه چون 20 هرتزی بهش نمیرسه. روی 350 که گذاشتم، لو اند موزیکمون برگشت، کامپرس نشد. وقتی رو 20 آوردم، اون که بیشترین انرژی جریان ما رو داره بیشتر از همه کامپرس شد و از موزیکمون حذف شد تقریبا یه جوری.
من روی ریشیو لو جواب بهتری دارم میگیرم. این جزو کامپرسورهایی هست که همون حالت چسب یا گلو رو تو میکسمون به وجود میاره. کامپرسورهای اپتیکال معمولا اینطوری هستن و اینم داره تقریبا به همون روش برامون کار میکنه. میتونیم بلندش رو کمتر کنیم و یه مقدار خشن‌تر کامپرس کنیم، از بلند کمش بکنیم. روی این حالت به صدای جالب‌تری رسیدیم. میریم توی قسمت‌های بعدی. خب دوستان، قسمت ویت اصلاً استریو فیلد ادیتور نیست مانند اون یکی برادر این دستگاه مستر باس پروسسور، چون توی اون هم میتونیم فرکانس رو برای مید سلکت بکنیم، هم برای سایت سلکت بکنیم. این قسمت فقط ویت، فقط پهنا، فقط اون عریض کردن موسیقی رو انجام میده. بسیار بسیار نرم این کارو میکنه، ولی باید دقت کنید چون در مرحله‌های آخر میکستون هستین و اگر استریو ایمیجی میخواستین بدین قبل از این معمولا خیلی هیجانی تر و بیشتر این کار رو انجام دادین. دو تا تنظیم هم بیشتر نداره. به های پس فیلتر سوم رسیدیم. این قسمت تعیین میکنه از 50 هرتز تا 800 هرتز چه فرکانسی در سنتر بمونه و به سایدمون نره یا پهن نشه یا بیتش بیشتر نشه. نکته بعدی اینه که وقتی بیتمون رو حالت مینیمم هست چیزی رو مونو نمیکنه، فقط ویت بهش نمیده. به این دلیل میگیم ویت کنترل نه استریو فیلد ادیتور. بریم بشنویم. الان اینجا میتونید ببینید که موزیک ما در واقع تو چه حالت استریو فیلدی هستش. روی مکس گذاشتم ولی بازم اتفاقای بدی نمیفته برامون. حالا با های پسش کار میکنم. جالب نیست، اصلا جالب نیست. رو حالت مکسش هم برامون اتفاق بدی نمیفته، ولی خب یه خورده کمش میکنیم چون خود موزیکمون استریو ایمیج بدی نداشت. تا همینجا یه بایپس کلی با هم بریم. خب میرسیم به قسمتی که به نظر من فکر کنم کل دستگاه برای این قسمت ساخته شده. سوپر سیلک. دوستانی که تا الان تجربه کار کردن با دیوایس دیگه کمپانی روپرت داشتن دقت کردن که ما در آوتپوتاشون معمولاً یا سیلک بلو داریم یا سیلک رد داریم یا اینکه کلاً خاموشه، یعنی اون ترانسفورمر خاموشه. خیلی هم مهندسین دوست داشتن که این دوتا رو با هم دیگه داشته باشن. یه سری از عزیزانم 2 بار موزیکا حتی پرینت میگرفتن، 1 بار با سیلک بلو، 1 بار با سیلک رد و این دوتا جنس رو با هم دیگه قاطی میکردن تا اینکه آخر سر آقای روپرت نیو این کار رو کرد و سوپر سیلک رو روی دستگاه گذاشت. دوتا ترانسفورمر هست، سیلک بلو، سیلک رد. مقدار شدتشون اینجا انتخاب میشه، در واقع مقدار بایوس شدن اون ترانسفورمر رو اینجا شما تعیین میکنید و کلا میکس این دوتا رو روی موزیک با این پیچ هارمونی تعیین میکنید که چقدر از این سچوریشن، چقدر از این هارمونی ساخته شده به موزیک اصلی اضافه بشه. سیلک بلو مخصوص فرکانس های پایین هست، سیلک رد های مید و های. بریم ببینیم چی کار میکنه. جالب هم هست، رنگش بنفش شده، یعنی قرمز و آبی رو با هم قاطی کردن و رنگش بنفش شده. خب یه نکته‌ای داره برای استفاده کردن از این، اونم این LED درایو هستش. گوش کنید.
این وقتی به صورت قرمز رنگ روشن میشه یعنی تازه سیگنال به اون لول اپتیمالی رسیده که اصلا ترانسفورمرها کار خودشون رو بکنن. اگر به همچین لولی نرسیدین حتما از قسمت‌هایی که برای لول کنترل در قسمت قبل توضیح دادم استفاده کنید که این درایو بشه. بریم رو سیرک بلو و رد کار کنیم. خیلی زیاد دارم اعمال میکنم برای اینکه توی یوتیوب شنیده بشه. قسمت آخر کاملا جدیده در محصولات روپرت نیو، زینر درایو. در واقع یک سافت کلیپر هستش که اضافه کردن روی این دستگاه، یک ترانسفورمر دیگه ای رو در مدار قرار میده و میشه آخرین قسمت کل دستگاه هاردوری ما. پس هر آنچه که تا اینجا به جریان اضافه شده روی این تأثیر خواهد گذاشت. بستگی داره به سبک موزیکتون، به مقدار سچورشنی که میخواین، به مقدار دیستورشنی که در واقع این جمله درست‌تریه، به مقدار دیستورشنی که میخواین موزیکتون اضافه بشه با این زینر درایو میتونید کار بکنید. حالا ببینیم مثلا تو این ترکمون جواب میده یا نه. البته من چند تا موزیک دیگه حاضر کردم که بعد از این توضیح میریم سراغ اون یکی موزیکا که یه تنوعی هم داشته باشیم تو کار. من یه مقدار دیستورشن اضافه دارم احساس میکنم توی این موزیک، ترجیح میدم نباشه. شاید اگر گیتار الکتریک باشه این جواب بهتری بده، یا اصلا اگر وکالی باشه بخوایم یه خورده وکالشو دیستورت بکنیم، یه مقدار رنگ بهش اضافه بکنیم، این شاید کار بکنه، ولی روی این موزیک جالب نیست. یه بایپس کلی میریم با همین تنظیماتمون برای این لوپمون. یه نکته خدمتتون بگم، به پیکمون دقت کنید در حالتی که بایپس هست و انگیج میکنم. دقت کردین؟ تو رو پیکمون تغییر نکرد ولی لادنس زیاد شد. ببینیم چقدر بود اصلا لادنس، من نگاه نکردم. دستگاه بایپس. تقریبا 3 dB اگه اشتباه نکنم لادنسمون بیشتر شد. با همین مقدار دقت کنیم من آوتپوتم هم کمه، الان میتونیم آوتپوتمو بیشتر کنم، ولی هم رنگ دادیم، هم کامپرس کردیم، هم اکولایز کردیم، هم یه مقدار استریو ایمیج بهش دادیم. این نتیجه این، حالا جدا از تغییر رنگی که برامون داشت، جدا از تغییر صدایی که برامون داشت، لادنس اضافه هم ازش گرفتیم. دستش درد نکنه. خب بچه‌ها یک لوپ گیتار هست که همینجا رکورد کردیم توی قسمت رکورد گیتار آکوستیک، شنیدینش. TLM 102 مونو، قسمت بیتمون روش کار نمیکنه. یه تنظیماتی انجام دادم ببینیم که چطور هست.
اگر که یک گیتار تنها داخل موزیک باشه امکانات خوبی بهش میده برای اینکه یه مقدار پخته تر و یه مقدار سچوریشن ترش بکنید اون ترکو. بچه‌ها ترک دیگه میخوایم گوش کنیم، موزیک الکترونیک هستش، ریترو هاوس، المن‌های جاز و بلوز رو داخلش داره. میخوایم ببینیم که MBT روی یک موزیک الکترونیک چه کاری میتونه بکنه. به تروپیک هم دقت کنید و به شورت ترم فکر کنم -3 یا -2.5 تروپیک بود، شورت ترم هم -15 بود. تقریبا 1.5 dB تروپیک رفت بالا ولی لادنسمون نزدیک 4 dB بیشتر شد. بچه‌ها یه درام هم از توش رد کنیم دیگه آخرین تستمون باشه. این از MBT واقعا همون کاری که در واقع همه مهندسین میگفتن رو انجام میده. یک موزیک خام و یک روحی بهش اضافه میکنه، یک هارمونی های جدیدی اضافه میکنه که دستیابیش با پلاگین واقعا کار سختیه. ببینید ما اینجا در عرض چند دقیقه داریم به یک صدا میرسیم. البته در کار مسترینگ باید خیلی دقیق تر و یه مقدار با وسواس بیشتری باش کار بکنید، ولی نشون میده که با همین چند تا قسمتی که داره میتونه بسیار موثر باشه تو موزیکمون. تبدیلش کرده به پای ثابت خیلی از استودیوهای مسترینگ. حالا کامبینیشنش با یک لیمیتر 100% جالب تر میشه. حتی اگر یک اکولایزر مسترینگ داشته باشین 100% جالب تر میشه. باید جاشو در چین مسترینگتون یا چین میکستون پیدا بکنید که کدوم یکی از اسنادهای اینسرت باشه، دستگاه اول باشه، دستگاه آخر باشه، قبل از لیمیتر باشه، قبل از اکولایزر باشه. ولی که دوستان عزیز آقای پاول کوفایندر آدیو انیمالز توی یکی از ویدیوهاش که در مورد MPT ساخته بود، چند تا ویدیو در مورد روپرت نیو و MBT و MBP ساخته، میگفتش که من پیدا کردم که اولین اسلات اینسرت توی فلاک پچش، اولین اسلات اینسرت بهتره باشه قبل از همه اون هیولاهای مسترینگی که داره. این اول یک روحی موزیک اضافه میکنه، بیشترم با سوپر سیرکش کار میکنه چون 8 تا اکولایزر مسترینگ داره. این قسمت خیلی براش جالبه با اینکه بلک باکس هم استفاده میکنه. حالا سچوریشن های مختلف داره، مثلا تو اکولایزراش به سچوریشن میرسه، ولی این سوپر سیرکو خیلی دوست داره. اول از همه MBT رو اینسرت میکنه، با سوپر سیرکش کار میکنه، بعد میره سراغ بقیه دستگاه‌های مسترینگ. چیز دیگه در موردش ندارم. ارادت کامنت بذارین اگر خواستین که نکته خاصی رو روش دوباره بررسی کنیم، توی ویدیو دیگه بهش میپردازیم. روز خوش.